صدا همه جوش در میاد جز بوش. نگاه کاسه ساچمه هفته که فرمانش باید کامل باز بشه. ساچماش خراب شده عوضش کنیم. کراش نمیکنه برای ساچما رو عوض کنیم. خب اول مایه آلین شیشی پیچه فرمون رو باز میکنیم. یه سانتی که اومد بالا 4 تا ضربه میزنیم تو سرش. مهره تو دو شاخه آزاد میشه. فرمون هم آزاد میشه. بعد مهره رو سر کاسه ساچما رو باز میکنیم. دو شاخه آزاد بشه و کاسه ساچما بیا بیرون. خب مهره خودش صفر شده. همین زنگ زده باید با انبار قفلی بازش کنیم. یه کمی اسپری روان کننده میزنم بهش راحت باز بشه. وقتی همه توصیه میکنم میگن آب رو چرخاد و نریزید به یه علتیه. خب کاسه ها رو میاریم بیرون. مشخص است پایینی خیلی فشار اومده بهش کج شده. خب یک کاسه بالا میخوره یک کاسه پایین. دو تا کاسه های خراب شده ما میاریم عوض میکنیم. پایین یک کمی لبش بلندتره بالا لبه کوتاه‌تره. میبینید این ساچمه هاشو عوض میکنیم. گیریس میذاریم توش میبندیمش. خب اول کاسه زیری که یه خورده لبش بلندتره رو گیریس میذاریم رو ساچمه. اول میزنیمش رو دو شاخه. کنس زیری سالمه مشکل نره عوضش نمیکنیم. فقط دو تا کاسه ها خرابه عوض میکنیم با ساچمه هاش. زیری رو اول میزنیم جا شاخه رو میزنیم جا بعد کاسه روی رو میزنیم. خب بعد از اینکه کاسه ها رو گذاشتیم سر جاش بعد مهره‌ای که رو ساچمه ها قرار میگیره انگار لبش کنیک داره کمی نگاش کنیم سالمه. اولی مهره رو میبندیم. اینجا رو باید دقت کنید مهره به اندازه صفر بشه. اگر زیاد صفتش کنید فرمونه خیلی صفر. امتحانش کنید لغ نزنه از زیاد هم صفر نباشه روون به چرخه. بالای حدیده‌های دو شاخه سوراخی هست. قسمت درونی واشری که اینجا قرار میگیره یا این بسته حال سبد جلو قسمت داخلیش یه زائده ای هست که داخل این شیاره قرار میگیره برای اینه که زمانی که مهره آخری رو صفر میکنید مهره که رو سر ساچمه ها هست شلو صفر نشه و فرمونتون شلو صفر باشه. اینو باید دقت کنید که حتما این خار داره این واشره که خار داره حتما قرار بگیره که وقتی این مهره رو صفر کنید همزمان مهره زیری صفر نشه. حالا یا واشر قرار میگیره یا این بسته مال سبد جلو دو چرخه باعث میشه که مهره صفر کنیم و زیری صفر نشه. رو خوب محکمش میکنیم. این وقت صفتش کنیم واشره یا این بسته
نمیذاره مهره رو سر ساچمه تکون بخوره. یه فرمون از اون لق و پق و یا سفت و شل نمیشه، میزون میشه. حالا فرمونش رو میزنیم اینجا و پیچش رو محکم میکنیم. ذره اسپری میزنیم زنگ زدگی پیچش روون بشه. خب فرمون رو میزنیم اینجاش، پیچش رو محکم میکنیم و میره برای تست و بعدشون تحویل مشتری. اینم کامل نمیخواستیم کاسه ساچمه رو عوض کنیم، قسمت های معیوب رو عوض کردیم بدون هزینه.